دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که قراره توی این آموزش یه شال گردن بی‌نظیر رو بهتون آموزش بدم. خیلی آسونه، خیلی سریع بافته میشه. من اینو حدوداً توی 1 ساعت و 10 دقیقه بافتم، یعنی انقدر سریعه شاید باورتون نشه، با خودتون بگید چطور میشه، ولی خیلی سریع بافته میشه. با قلاب هم هستش، نخ شما بهتون معرفی میکنم و بی‌نظیره و به نظر من سن و سال نداره این شال گردن. من اینو برای خودم بافتم، باورتون نمیشه بچه‌ها. احساس کردم که یه روزای برفی آدم دلش میخواد که همچین شال گردنی داشته باشه و برای خودم تزیینش کردم و خودم خیلی دوستش دارم. خیلی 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 سریع، خیلی آسونه و من به خاطر اینکه این مدل نخش یه مقدار پرزاش زیاد هست با نخ ساده بهتون آموزش میدم. اما قبل از اون میخوام بهتون نخ رو معرفی کنم. ببینید بچه ها، من از این نخ پلوش استفاده کردم که ترک هستش، 100 متره و اینجوری هستش. حالا نمیدونم که الان توی بازار شما میتونید این مدل نخ رو راحت پیدا کنید یا نه، اما میدونم که کانوا فروشی بسیار زیادی نخهای این مدلی رو دارن. این مدل رو دقیقا 100 متره و من حدود 1 متر از 100 متر اضافه آوردم، یعنی خیلی خیلی دقیق اندازه شد چون فقط یک کلاف داشتم و امیدوار بودم که کم نیاد برای من. برای بافت حالا شما هر مدل نخی که دوست دارید، حتی نخهای مخملی هم میتونید استفاده بکنید. من برای این مدل بافت 100 متر نخ استفاده کردم. حالا شاید نخهای دیگه چون که باریکتر باشه یا اینکه دستبافت تو سفت و شل باشه، شاید یه ذره این طرف اون طرف بشه. 2 تا چشم لازم دارید و یه دونه بینی. حالا تزییناتش هم من دیدم خیلی خالی نباشه، اینجا یه قلب چسبوندم، اینجا 2 تا دکمه قرمز چسبوندم که یه ذره بهش شخصیت بیشتری بده. حالا یه پاپیون اگر دوست داشتید بزنین، دیگه به خودتون بستگی داره. خیلی آسونه بی نهایت. قبل از اینکه بریم آموزش رو شروع کنیم، حتما ازتون میخوام که این آموزش رو فقط از طریق کانال یوتیوب خودم بهار عسکری آکادمی دریافت بکنید و ممنونتون میشم که از این آموزش ها حمایت میکنید. خب این شال گردن خیلی خوشگل رو بذارم کنار و بریم با نخ معمولی بافتو بهتون بگم، به خاطر اینکه بافتش بسیار آسونه و با کانواهایی که خیلی پشمالو باشه شاید دیده نشه. خب من قلاب شماره 6 رو برای بافت این مدل نخ استفاده کرده بودم، اما الان میخوام با قلاب شماره 4، اینجاست قلابم، با قلاب شماره 4 براتون ببافم. فقط تکرار 2 رجه به همین راحتی. خب ببینید بچه ها، من 10 تا پایه دارم تو هر رج. خب و برای اینکه این 10 تا پایه رو داشته باشم 12 تا زنجیره میزنم. خب 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره میزنم. 12 تا زنجیره رو که زدم، ببینید بچه ها، میام از زنجیره سوم و شروع میکنم 10 تا پایه بلند میبافم. خب دونه دونه توی تمام این پایه ها پایه بلند میبافم به این ترتیب. من در نهایت طول و عرض کار رو هم با متر بهتون میگم که شما ببینید که به چه صورت هست. شما میتونید این دورگردنی یا شال رو کوتاه‌تر یا بلندتر هم ببافید، به خودتون بستگی داره. پس بافتش انقدر آسونه. مهم اینه که نخ پشمالو داشته باشید. الان هم نخهای خیلی خوبی تو بازار اومده، چون در حال حاضر فصل سرما نزدیکه. کانوا فروشی ها نخهای این مدلی رو زیاد موجود دارن که میتونید این بافت خوشگل رو داشته باشید. ببینید بچه‌ها، 10 تا پایه من اینقدر شده، ولی با این نخ 10 تا پایه ببینید چقدر تفاوته، عملا 2 برابر هست. حالا من مترمو بیارم. ببینید دوستان نازنینم، برای اینکه این قسمت با نخهای متفاوت شاید ارزش متفاوت باشه، من براتون اینجا متر میذارم. ببینید برای من دقیقاً 12 سانت شده ارزش. پس شما با نخی که دارید اگر بخواید دقیقاً سایز کار من بشه، باید در نهایت این بافتی که اینجا دارید 12 سانت بشه. خب پس میتونید این تعداد زنجیره ها رو کمتر یا بیشتر بکنید. این انقدر بافتش آسونه که حد نداره. خب به انتهای رج که میرسید 2 تا زنجیره میزنید و کار رو برمیگردونید. خب این 2 تا زنجیره ابتدای رج پایه حساب نمیشه. خب میایید و توی پایه اول
مجدد پای بلند میبافید به همین راحتی و این باف رو رفت و برگشت انجام میدید. من بهتون میگم که چند سانت شده طول کار من که شما اگر بخواید دقیقاً اندازه این باف بزنید به راحتی بتونید. دوستانی که مبتدی هستید شاید بافت با این مدل نخهای ذره اذیتتون بکنه، برای همه بهتون پیشنهاد میکنم که حتما ابتدا و انتهای رجتون رو مارکر بذارید که راحت بتونید پیدا بکنید پایه ها رو و هر رج تعداد پایه ها رو بشمرید، به خاطر اینکه این مدل باف پایه ها رو ببینید میتونید با لمس کردن کامل حس بکنید، اما چون این نخی که من دارم خیلی پشماش بلند هست حتما باید دقت بکنید. میتونید با کاوای مخملی باف بزنید یا با نخهایی که یه مقدار این پرس هاش کوتاه‌تر هستش. خب بعد از اینکه رج رو تموم کردید مجدد 2 زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید و از پایه اول ببینید اینجوری شروع میکنید به بافت و بعد تا اندازه مورد نظرتون بافت قسمت شال رو انجام میدید که حالا من این رو بهتون بگم چقدر شده متراژش. ببینید بچه ها در نهایت هم این صورت خرس یا سگ بر من انگار شبیه سگ شد. این صورت خرس و سگ دایرهش 3 رجه فقط بچه ها، بر همین خیلی سریع بافته میشه. این قسمت پایین فقط قسمت بالا و پایینش رو میدوزید، حالا بهتون میگم، و اینطوری نصبش میکنید. خب خیلی آسونه، یعنی به نظر من یکی از آیتم هایی هست که شما میتونید خیلی روش مانور بدید. ببینید من اینو متر کنم از اینجا تا این قسمت پایین، چون من با نخ درشت و این مدلی بافتم خیلی سریع اومد بالا و چون با قلاب هم هست. خب ببین بچه ها 95 سانت شده طولش، 95 سانت عرضش هم 12 سانت، پس 12 در 95 برای من شده. خب این قسمت سر این خرس یا سگ رو هم تقریبا ببینید 14-15 سانت بالاتر از یه قسمت پایینش اومدم وصل کردم. خب حالا این سایزش نسبت به نختون قطعا متفاوت خواهد بود. پس برای این طول این دورگردنی یا شالگردن شما میتونید 95 سانت باف بزنید. خب حالا بریم قسمت سر این خرسه که بر من بیشتر شبیه سگ شد، نمیدونم چرا. خیلی توی این بافت های این چنینی چشم و بینی تاثیر داره توی نتیجه نهایی. خب بریم حالا بهتون بگم که سر این خرس رو چطور ببافید. ببینید بچه ها باید یه دونه ماجیک رینگ بزنید به این صورت. اگر با نخهای اینطوری ضخیم و پرزدار دارید باف میزنید، به جای ماجیک رینگ 2 زنجیره بزنید و توی زنجیره اول بافتتون رو انجام بدید، چون جمع کردن نخ ماجیک رینگ با نخهایی که یک ذره حالت پشمالو دارن یا به اصطلاح خرگوشی هستن و اینها یه مقدار سخته. خب من ماجیک رینگ میزنم و میام توی این ماجیک رینگ 12 پایه بلند میبافم به این صورت. قانون گردبافی رو قبلا داشتیم، خیلی آسونه. ببینید 2 3 4 5 12 پایه بلند باید ببافم. دوازده پای بلند رو که بافتم نخ ماجیک رینگ رو جمع میکنم. همونطور که گفتم برای این مدل به جای ماجیک رینگ شما میتونید 2 زنجیره بزنید و تو زنجیره اولی شروع کنید به بافت 12 پایه بلند. خب بعد میام به اولین پایه، ببینید اولین پایه رو بست میزنم. خب حالا باید روی هر کدوم از این پایه ها 2 پایه ببافم. اینطوری اولین پایه رو با 2 زنجیره میزنم. خب اینو میتونید حساب بکنید پایه یا حساب نکنید. من حساب نمی کنم که فاصله نیفته. خب میام توی پایه اول 2 پایه بلند میبافم، 1 و 2. خب
بعد توی پای بعدی هم به همین ترتیب 1 2 و تا انتهای این رج 24 تا پایه بلند خواهیم داشت. چون 12 تا پایه داشتیم الان توی هر کدوم 2 تا پایه میبافیم، در نهایت 24 تا پایه بلند خواهیم داشت. خب به انتهای رج که میرسیم به اولین پایه بست میزنیم. خب حالا رج آخر رو میخوایم باف بزنیم و توی این رج پایه اول رو افزایشی میبافیم، پایه بعدی تکی افزایش تک و در انتهای این رج ما 12 تا پایه به 24 تا پایه‌مون اضافه میشه و در نهایت 36 تا پایه داریم. خب ببینید یعنی پایه اول 2 تا میبافم، خب و پایه بعدی رو تکی میبافم. این کار باید 12 مرتبه انجام بشه. ببینید 2 تا پایه و تک، 2 تا پایه تک و به همین ترتیب تا انتهای رج 36 تا پایه خواهید داشت. خب اینو من میبافم. خب دوستان عزیزم، بعد از اینکه پایه آخر رو باف زدید اینجا بست میزنید، خب و نختون رو کات میکنید. 3 رج که باف بزنید این سر این خرستون یا برای من شبیه هاپو شده درست میشه. خب به این صورت. حالا این دایره رو که بافتید باید 2 تا گوش براش درست کنید. برای بافت گوش شما میاین ببینید یه دونه ماجیک رینگ میزنید، خب اینطوری. خب یا اگر براتون سخت هست 2 تا زنجیره میزنید و تو زنجیره اول شروع میکنید 12 تا پای بلند میبافید. ببینید 12 یا 11 تا. خب 11 یا 12 این به خودتون بستگی داره. ببینید من 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 تا. چون 2 تا زنجیرم اول داشتم 11 تا میزنم. خب بعد از اینکه 11 تا رو بافتم اینو جمع میکنم و ببینید این گوشش درست شد. خب و یه دونه زنجیره میزنم، نخش رو قطع میکنم و بعد این نخ رو لابلای کار مخفی میکنید یا میتونید برای اتصال استفاده کنید. اینم از گوشش. ببینید بچه چقدر آسونه. وقتی میگم یه ساعت بافته میشه دلیلش اینه. خب بعد این گوش رو با فاصله هر چقدر دلتون بخواد، به خودتون بستگی داره، این طرف و این طرف وصل میکنید که میتونید بدوزید. خب با همین نخ اضافه این دوتا رو به هم بدوزید. بعد از اینکه این کار رو کردید میاین و این قسمت خودتون اندازه بگیرید. ببینید که کجای کار میخواین این بافت به این صورت در بیاد. بچه ببینید ما باید این قسمت وسط رو باز بذاریم که این قسمت از داخل این عبور کنه. خب به این صورت بشه. برای همین این بامزگی کار به اینه که این از این داخل عبور کنه. برای همین پیشنهاد نمی‌کنم که اینو خیلی بزرگتر ببافید، چون اگر عرض این قسمت زیاد باشه از این قسمت عبور نمیکنه. بعد شما باید چیکار کنید؟ باید سر خرستون رو یه رج بیشتر بکنید. اگر دیدید که اندازه نمیشه و این عبور نمیکنه میتونید سر خرستون رو بزرگتر ببافید، ولی به نظر من برای دورگردنی از این حالت پهن‌تر خیلی اذیت کننده و سنگین میشه کار. خب نخم اضافه باید مصرف بکنید و بعد اینطوری میندازید دور گردنتون و این خودش برای شما یک حالت اینجوری ایجاد میکنه. امیدوارم که این باف رو دوست داشته باشید. حتما بباف. در ضمن بچه‌ها حتما پیج اینستاگراممو دنبال بکنید و اگر دلتون خواست عضو گروه رفع اشکال بشید توی اینستاگرام به من پیام بدید. من لینک گروه رفع اشکال رو براتون میفرستم. همیشه شاد باشید و اندازه‌ای که این آموزش رو دوست داشتید برام کامنت کنید و لایک بفرستید. دوستتون دارم. موفق باشید.